تیمیتی استیفن استاد تاریخ در شهر سنتیاگوی کالیفرنیا میگوید که شاگردان وی در اکادمی کنیل کرست زمانی دست به کار شدند که طالبان پس از تسلط دوباره بر افغانستان دختران را از رفتن به مکتب منع کردند. زمانی که دختران بیشتر از پیش نیازمند بودند، شاگردان من گفتند بیایید بر آنان تمرکز کنیم. بیایید هر آنچه در توان داریم انجام دهیم تا آنان به دروسشان ادامه دهند یا آنکه تحصیلاتشان را به پایان برسانند. از همین رو شاگردان این لحظه در این شهر ایالت کالیفرنیا تشریک مواد درسی را شامگاهی به وقت محل که صبح افغانستان می شود آغاز کردند. امروز هوا خسروی دانشجوی این مکتب قشر زمین را تشریح می کند. جغرافیا یکی از مضامین مهمی است که ما آن را شریک می سازیم. درست مانند همین که ما هر دو این نوع از اثرات قشر زمین و تغییرات جغرافیایی را در طول زمان تجربه می کنیم. بنابراین فکر کردم این چیزی خواهد بود که ما را با هم ارتباط می دهد. دختران افغان در این نشست ها از یک مرکز آموزشی به گونه سری اشتراک می کنند، جایی که نام های آنان ذکر نمی شود و چهره هایشان به گونه خیره به نشر می رسد تا از پیگیری طالبان در امان بمانند. زمانی که طالبان مسلط شدند به ما گفتند که به مکتب نروید و ما به مکتب نرفتیم، اما برخی از شاگردان به مکتب رفتند و طالبان آنان را مجازات کردند. با آن هم استاد این مرکز آموزشی بدون ذکر نامش گفت که دست از آموزش دختران افغان بر نخواهد داشت. باور کامل دارم که اگر وظیفه خود را به گونه درست انجام دهید، آینده به گونه خودی به صورت درست آن ساخته می شود. روزی برای ادامه تحصیلاتم به خارج خواهم رفت تا طب بخوانم و محقق در بخش سرطان شوم. اما برای کیمیا مصطفی شاگرد اکادمی کنیل کرست این صنف یک ارتباط خاص دارد. با وجود آن که در اماکن مختلف جغرافیایی زندگی میکنیم، مشترکات زیاد فرهنگی داریم. خانواده من از ایران است و آنان از افغانستانند. ما با عین زبان صحبت میکنیم و عین سنت ها را تجربه میکنیم. شاگردان امریکایی با دختران افغان پروژه های هنری و شعری را شریک میکنند. در سندیگوی کالیفرنیا شاگردان نسخه های برخی از این پروژه ها را فروختند تا بیش از $10,000 برای خریداری کامپیوترهای لپتاپ در افغانستان پول جمع آوری کنند. این صنف مشترک با پیوستن شاگردان از هنگ کنگ و ایالت های ماساچوستس، کنیتیکت و جورجیا امریکا با آن در حال گسترش است. رویا زمانی، تلویزیون آشنای صدای امریکا، واشنگتن.